السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. در درس لغت عربی درس 14 شاید باشیم که انشاءالله کلمه های فعل ماضی را انشاءالله که با پرگی بیان میکنه، همون 14 صیغه شه انشاءالله. در لغت عربی یک خاصیت خوب دارد که زمانی گذشته هم میشه که دو مرد اگر گپ زنی میشه که از نوم دو مرد زیاد گپ زنی، که میشه که از نوم یک مرد گپ زنی حوض میبینیم. درجه خیلی که ما در اکران نشان دادی است: جلسه، جلسا، جلسو، جلست، جلستا، جلسنا. جلسه ما گذاشتیم 6 آن مرد، یکی درجه جلسه میشه که فتحه را بیاریم، کشاد آن مرد. یکی میشود که ضربه را بیاریم، زد آن مرد. میشود که قتله را بیاریم، کشت آن مرد. میشود اکله را بیاریم، خورد آن مرد. میشود شریبه را بیاریم، نوشید آن مرد. همین خیلی دیگه همش هم میفهمیم دیگه. یک چیز فهمیدن دیگه فهمیدن میگیریم. جلسا نشستن دو مرد، ضربه زدن آن دو مرد. همین خیلی دیگه همه کلمه رو طوری که رفتن داریم. جلسو نشستند آن همه مردان، یعنی همه همین در گذشته دلالت کردیستن، ماضی میگنشه. جلسو نشستن همه مردان دیگه. برادرها همه چیز طوری کرده رفتن میگیرین. ضربو، شریبو، فتحو، قتلو، نظرو، چیزی که نباشن همش دیگه میتونین که مثلا فتحو گفتین که شد آن مرد در زمانی گذشته، صیغه همه مردان غائب، یعنی که در پیشمون نیست، از نوم آنها گپ زدیم. در خط پایانش جلست، ضربت، فتحت همین خیلی میرود. جلست گفته نشست آن زن در زمان گذشته، صیغه واحدی مؤنثش میگن، مؤنث زنانه، یک زن. جلستا نشستند آن دو زن در زمان گذشته. جلسنه نشستند آن همه زنان. صیغه چی فعل ماضی 14 صیغه داره خودش. انشالله همشه با پرگی میفهمیم دیگه. شما از فعل ماضی در کی جایی که نباشه باید شما بشناسین کلمه رو انشالله دیگه جمله ساختن بگیرین. مثلا این دیم قسمی هم بگیم دومی هم فعل ماضی است که جلسته، جلستما، جلستم، جلستی، جلستما، جلستن. جلسته شیشتی تو مرد، انا که این غائب نیست است، این حاضر هست، در پیشت هست، خطاب کرده استی، یک انسان هست خطاب کرده استی. همین جلسته شیشتی، جلستما نشستید شما دو مرد، جلستم نشستید شما همه مردان. در لغت عربی برای دو کس با کلمه زیادی دارد، زیادی که خاص دارد. در لغت فارسی توجیه خیلی نیست. جلستی نشستی تو زن، جلستما یعنی که نشسته شما دو زن. دو کس باشد مرد زن یک است. در لغت عربی بسیار چیزهایش که دو با دو کس دلالت میکنه قریب که صیغه هاشون کلمه هاشون یک است. جلستن نشسته شما همه زنان. این چیز خطاب هست، این انسانی که در رو پروش گپ زیستی و غائب نیست. انا که دوامش که دو کلمه آخران ماضی هستی، به همین ماضی معلوم بود شید. جلستو، جلسنا، شیشتم من در زمان گذشته چی مرد باشد چی زن باشد جلستو میگه، به همین کلمه استفاده میکنه. مثلا اون کس میگه که کل اشرب، بخور بینوش. مثلا در گنج مهمونی هستی تو میگه که اکلتو، الحمدلله. اکلتو با اونه که خوردم. یکی جلستو نشستم، ضربتو زدم. چی مرد باشه چی زن باشه کلمه رو خیلی استفاده میکنه. یکی سافرتو، سفر کردم. مثلا جلسنا، شیشت ما، همه مرد ها باشه که همه زن ها باشن. اگر گپ زدنی باشین بسیار کسا باشین جلسنا میگه شیشت ما، اکلنا خورد ما، شربنا نوشید ما.
مثلا فتحنا کشاد ما. همین خیل این صیغه جمع متکلمش میگن. متکلم سخن گوینده رو گوین، یعنی که انسان متکلم چی رو میگن؟ سخن گفته است، گپ زیست است. اینو میخدش جلست و نشستم، جلست و نشسته مثلا. در اینجا ما همین صیغه ماضی را پره همین بگیم که فعل ماضی را، فعل یک در لغت عرب اسم میشود، فعل میشه، حرف میشه. در تاجیکی را میخیل است حرف مثل گپ کی، چی، همین چیزا در حرف میره. با در عربی رو همین خیلی است، یکی حرف است یکی اسم هست. اسم بر زمان دلالت نمیکند، نه بر زمان به یگون چیز دلالت میکند، بر زمان نه. نه زمان گذشته دارد، نه زمان حاضره، نه زمان آینده ندارد. انا فعل به همه زمان ها دلالت میکند. ما همیشه فعل ماضی را پره به دیگه کلمه آورده هستیم. این در چقدر اکران توفیق است. ضربا ضربا ضربو، ضربا ضربا ضربو، ضربت ضربتا ضربنا، ضربت ضربتم و ضربتم، ضربتی ضربتم و ضربتن، ضربتو ضربنا. ان امرا شما چی با جلس میتونی که جلسه جلسا جلسو، جلست جلستا جلسنا، جلست جلستما جلستم، جلستی جلستما جلستون، جلستو جلسنا. در همین کلمه دیگه چیزی را که تغریق نمیشه برادر. مثلا میتونی که فتح فتحا فتحو، فتحت فتحتو فتحنا، فتحت فتحتم فتحتم، فتحتی فتحتم فتحتون، فتحت فتحنا. هر کلمه ای را که شما وقتی که این را ازود کرده باشین دیگه در همین تغییر کرده رفتن میگیرین. مثال هاش متوجه باشین برادرای محترم. مثال هاش: جلس علی المنبر، نشست بر منبر. جلس چی؟ علی المنبر، نشست آن مرد در زمان گذشته. نیکی از گذشته گبزیسی ماضی میگن. ایرا ماضی را فراموش نکنین، زمان گذشته را میگن. حاضر جواب مضاری را میگیم ده انشاءالله. جلس علی المنبر، نشست بر منبر. جلسا مع صدیقی، جلسا یعنی که نشستن آن دو مرد با همراه صدیق، با همراه دوستش. یکی مع صدیقی ما هم بگویم میشه با همراه آن دو دوستی هر دوشون. فهمو؟ جلسا مع صدیقی، نشستن با همراه دوستش. جلسو فی المسجد، نشستن آن همه مردان چی؟ در مسجد. جلسو میشه. جلستو جلست، جلست اینجا جلست رو میشوه، نه که جلست تغییر میگیرد. برای که جلست مع زوجها، جلست یعنی که نشست آن زنک در زمان گذشته یا خیلی ماضی است. یهوزی جلست نشست آن زنک مع زوجها با همراه شوهرش. جلستا مع جدتهما، جدتهما یکی جدیهما بگیم بابی میشه، جدتهما بگیم بیبی میشه. جلستا نشستن آن دو زنک، یکی دو دخترک، مع جدتهما با همراهی بیبی هایشون. هما برای گفتیم که زن مرد آن دو کس میشه گفتیم. ها برای یک زنک میشه، هونه برای همه زنک میشه گفتیم. ضمیرها را با ذهنتون بیارین بار. فهمو؟ جلسن فی الدار، جلسن گفته نشستن همه آن زنها در حولین، یکی در بگیم که حولی و که همون چیز پیش خونه. دوامش مثال هاشه که این برای با خطاب گفتیم. اگه غایبه بود چیزی که مثال هاشه که خطابه را میگه، یعنی که در رو پروی انسان گپ میزنی. هل جلست مع امک، یکی مع امک، مع امک مع امکی میشوه. آیا نشستی تو مرد، نیکی ای مرد قطعی مرد گزه، آیا نشستی تو مرد مع امک با همراهی چی؟ با همراهی مادرت. امکی گفتی مادر تو زنک میشه. اوکی. هل جلستما مع ابیک، آیا نشستید شما دو با همراه پدرت. ابیک پدر میشه. ابی، ابا، ابوک همش به معنی پدر. اینه که با اجازه میشد در براش گم میزنیم. برای چی ابی کشید؟ برای که حالتی جرد است. ایره با گم میزنیم شد. هل جلستما
مع ابیکما یکی مع ابیک، آیا نشستید با همراهی پدرتان یکی پدرت. فهمو؟ کما بگیم که برای تو میشید آخی، کی برای تو زن میشید. کما گفتیم برای دو تا شما مردان میشه. یکی کیما را همه خیله برای دو تا میشه. هل جلستم مع ابیکما، آیا نشستید با همراه پدرتان. هل جلستم فی الشارع، آیا نشستید شما همه مردان در راه. فهمو؟ آیا شما نشستید همه مردها چی در راه. مثال ها دوامش که برای مخاطب، برای که انسان زنک رو پروش گپ زنی. اگر هل جلستی، آیا نشستید، این جلستی در کجا نشستی تو. مثلا جلستی با اون نشستی تو زنک میشه. یک میشه که اکلتی، فتحتی، خوردی تو زنک. هل اکلتی بگوی. هل شریبتی، آیا نوشیدی تو زنک میشه. و خیلی مع من جلستما، با همراهی کی نشسته شما دو زنک. دو زنک دو مرده گفتیم یک خیل است. یک خیل کلمه قطعی میآید. هل جلستن علی المائده، آیا نشسته شما همه زنها علی المائده. مائده اینه که بر دسترخوان. ما دسترخوان گذشتگی بدیم والله علم، باید که به ذهن برادرها باشد. در جای که بعضی کلمه نو میان قطعی شونده. هل جلستن علی المائده، آیا نشستید بر دسترخوانی که بر بالا دسترخوان شدید. فتحت شباک او نافذته، مثل اگر جلستو نگویو فتحت بگوی. جلستو چی بود؟ نشستم من مرد یا کی زن. به یک کلمه استفاده میخوام مرد زن. اینا متکلم میگفتن، سخنگوینده رو متکلم میگوین. فهمو؟ فتحت شباک، کشودم تریزه رو. او نافذتن، شباک و نافذه هر دوش به اونو تریزه میشود. عرب هم شباک تریزه رو میگه، نافذه هم تریزه رو میگه. با خیلی استفاده میکنم تریزه را. خیلی نافذه با اونو یک سوراخی هم شود تریزه میگن شد. فتحت باب حجرتی او غرفتی، کشودم دری حجره رو. یا که غرفه و حجره یک است، هم کاملتره، هم حجره میگن هم غرفه میگن شه. بر دو کلمه استفاده میکنن عرب. یکی در دوامش که همو انسانی که سخن گفته است میگه شریبت فنجان من الشای. شریبت نوشیدم، فنجان پیاله میشه، من الشای از چای، نوشیدم پیاله از چای رو. هل شریبت قهوه مع سکر، آیا نوشیدی تو مرد. تشید مرد میشه، تشید تو زن میشه. تشید تو مرد میشه، تشید تو زن میشه. شریبت شریبتی، آیا نوشیدی تو مرد قهوه رو نگی با همراهی سکر شکر، با همراهی شکر نوشیدی. آیا که میشه که دیگه خیلی ترجمه کنیم. هل شریبتی قهوه مع سکر، آیا نوشیدی تو زنک قهوه رو با همراهی چی شکر. کتبت بالقلم، نویستم با قلم. مرد زن خیلی. یکی کتبتی بالقلم، نویستی با قلم. کتبت بقلم، نویستی تو مرد با قلم میشه که خیلیش هم بگیم همش درسته. برادران محترم، اینا ما از شما خواهش میکنیم تا آخر وقتی گوش کردید و همه کلمه ها را ازیاد کنید. یعنی که همون جلسه را تا آخرش ازیاد کنید. چخیلی ازیاد میکنین؟ جلسه، جلسا، جلسو، جلست، جلستا، جلسنا، جلست، جلستما، جلستم، جلستی، جلستما، جلستونا، جلستو، جلسنا. همین خیلی ازیاد کنین. دیگه همه کلمه هایی که الضرب زدن، همین خیلی ضربات تغرش میکنین. الفتح کشودن، فتح، النصر، نصرت، نصرنا. همین خیلی دیگه تمام کلمه را یک مصدر وقتی که ازیاد میکنی، اون مصدر گویا که 14 تا فعل ماضی رو برآورده و جمله ساخته میتونی. در قرآن، در حدیث مثلا که کلمه ها همین خیلی میان. مثلا که یک کلمه از درجهش ماضیش میاد، درجهش مضارعش میاد، درجهش مثلا که یک تمرد میاد، یک مثلا صيغه واحد میاد، صيغه تثنیه میاد، مثلا دو تا میاد، سه تا میاد. خیلی به همون خاطر
وقتی که شما اگر از صرف اگه صرف قینیاش همی است خلاص همی اذیت میکنی خلاص همی قینی داره ان به یک طریق آسانی بعد مفهمونده سیم از الله امید است شما 2 ماه فقط صبر میکنین درس را بر دوام گوش میکنین اذیت میکنین بعد 2 ماه ای کوشش شما وابسته است برادر هر کسی که کوشش میکنه 2 ماه خوش رو اولک گپ زدنش ان هوی میشود فقط 2 ماه بعد 2 ماه اوسو دیگه با کوشش به بعضی کلمه های قرآن ترجمهش میکنیم به بعضی حدیث ها رو ان کلمش ترجمه میکنیم بعد در آخر با همو آیت باشه که حدیث باشه و پرگی با شما ان میفهمونیم. السلام علیکم و رحمت الله.